تو؟ این وقت صبح اینجا؟ لباسای مامان و کتابای من جا مونده، اومدم ببرمشون. بابا توی کارتون جمعشون کرده. اون میدونست هیچ چیزی از دست در نمیره و دنبالشون میاریم. لازم نیست به من تیکه بندازی. راست میگن، بزرگا الکی بزرگ نیستن. با تجربه‌ای که دارن چهره واقعی آدم رو زود میشناسن. راستش منم شک میکردم، اما بعدش لاحول میخوندم. چی؟ خب به چی شک داشتی؟ این که تو این مدت به من خیانت میکردی. اون دوست صمیمیت؟ به اون شک نکردی؟ که با گفتن داستان مظلومیت خودش هر دو تای ما رو فریب داد. اسمشو به زبون نیار. اسمشو میارم، معلومه میارم. اون دختر منو بازی داد، تو رو هم بازی داد. بعد خودش رفت و با اون پسرعموی خارجیش ازدواج کرد. کی؟ حمزه؟ حمزه؟ سرنا برو کنار. داری به هم دروغ میگی. میتونی بری تو کوچهشون ببینی، هنوز اونجا چراغونیه. تابلوی تبریکم بالا درشونه. دروغگو، منو بازی داده. من اونو نمیبخشم. اصلا همه تون شبیه همین. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.